من سال گذشته در دبی یوسف استیس رو دیدم، در یک مسجد ملاقاتش کردم. شما یوسف استیس رو میشناسید؟ یوسف استیس، یوسف اسلام کسی دیگه است، اون کاتستیفزه، اون خواننده پاپ مشهور بریتانی است. اما این یوسف استیس کشیش بوده، با یک کشیش دیگه تصمیم میگیرن یکی از تجار مؤمن خوب مصر در آمریکا رو مسیحی بکنن. اما وعده خداوند چیز دیگه بوده. چند مدت پیش شبکه الجزیره از شریعت و الحیات باش مصاحبه ای داشت، داستان اسلام تو گفت رفتیم که یک تاجر مؤمن مصری در اروپا و آمریکا متنفذ مسیحی بکنیم، به دام اسلام افتاد. در آمریکای شمالی، در اروپا و غرب غوغا داره میکنه این کشیش یک دعوتگر به نام شده. برید تو سایت ها ببینید جوانان، گروه توسط این دارن مسلمان میشن. کات استیفنز خواننده پاپ بریتانی مسلمان شد، درباره جهاد افغانستان شعر خونده، در قلب لندن مدرسه‌ای درست کرده که علوم دینی و علوم اصلی با هزینه کامل خودش بهترین اساتید از ازهر و از دانشگاه‌های جهان اسلام آورده، علوم اصلی و علوم دینی هزینه کامل خودش پرداخت میکنه. از شیخ الزیانی، این خواننده مشهور جزایری یا مراکشی که چند سال پیش در قطر تصادف کرد، من در قطر بودم، شیخ کرزاوی خطبه روز جمعه درباره این آقای زیانی که یک دعوت اگر صدای زیبایی داشته برای خوانندگی، ولی خدا در جوانی توبه نصیبش میکنه، همون صدا در خدمت دین خدا و دعوت به سوی اسلام. از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب، کتابی نوشته شده از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب، داستان بیش از 100 نفر در اون مطرحه، از خواننده های مشهور پاپ دنیا که چطوری توبه کردن، کشیش‌ها، ورزشکارا، فوتبالیستا، فلسفه دانا. برید بخونید از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب. امت محمد امت خیر، شر رو از خودتون دور بکنید تا برکت نازل بشه. امت محمد امت واحده، این هذه امتکم امت واحده. اختلاف نکنید، تو روش دعوت اشکال نداره، اما دور خودتون خط نکشید. یکی میگه من تبلیغی ام، یکی میگه من سلفی ام، یکی میگه من اخوانی ام، یکی من صوفی ام، یکی من فلانم. و من احسن قولا ممن دعا الى الله و عمل صالحا و قال اننی من المسلمین. محرم و نامحرم ایجاد نکنید، به هم دیگه رحم کنید. این اختلاف‌های کوچک و بزرگ نکنید. بذار از همدیگه استفاده ببرید. من از برکات شما از برکاتی که خدا به من داده، از همدیگه حسنات کسب کنید. انسان مؤمن وظیفشه که از حسناتی که خدا بهش داده به برادرش بده، نصیحتش بکنه، خدمتش بکنه، احسانش بکنه، یه چیزی یادش بده، کمکش بکنه، اونم دعای خیرش بکنه. یرحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء. به کسی که در روی زمین رحم بکنید تا اون کسی که در آسمان شما را رحم